بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. عن النبی صلی الله علیه و آله. دنباله حدیثی است که قبلا فقراتی از اون گفته شد. و اعقل الناس اشدهم مداراتا للناس. مدارات یعنی راه آمدن با مردم، معناش اینه. مدارا کردن یعنی راه آمدن، دنبال نقطه اشتداد و اختلاف نگشتن. این معنای مداراست. یه وقت انسان یک دعوای اصولی با کسی دارد، حق و ناحقی در میان است، این بحث دیگری است. اما وقتی اینجور نیست، می شود با طرف راه آمد، چه در معامله، چه در تعاملات سیاسی، چه در تعاملات اجتماعی، چه در خانواده. می‌فرماید عاقل‌ترین مردم کسی است که بیشتر از همه با دیگران مدارا کنه. وجهش هم واضحه، زیرا که مدارای در جامعه آرامش را، زندگی راحت را برای همه فراهم میکنه، برخلاف اون کسانی که دنبال سختگیری با این و اون هستند، که سر هر چیزی، سر هر نقطه کوچکی سختگیری کردن، اذیت کردن، بگو مگو کردن. این درست نقطه مقابل مداراست. و اول الناس به تهمه من جالس اهل التهمه. اینم یک دستور ارشادی عقلایی است. می‌فرمایند که از همه مردم آماده تر و اولاتر برای متهم شدن اون کسی است که با مردمان متهم می‌نشینه. فرمود اتقوا مواضع التهم. همه بایستی این رو مراعات کنن. با کسی که متهم به یک امری است، به یک خلافی است، به یک فسادی است، مجالست کردن و افت و خیز کردن با او موجب توجه تهمت به انسانه. و اعت الناس من قتل غیر قاتله او ضرب غیر ضاربه. ظالمترین مردم، متجاوزترین مردم، گردنکشترین مردم اون کسی است که کسی را به قتل برساند که او در صدد قتل این نیست، کسی را مضروب کنه که او این را مضروب نمی کنه.